سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه و روز و شب خوبی داشته باشید. مطالبی که امروز درباره کلسیم، مخصوصا درباره منابع کلسیم غیر لبنی میخوام براتون توضیح بدم، به خاطر اینکه میخواستم خیلی علمی تر، دقیق تر و به روز باشه. منابع معتبر علمی انگلیسی زبان خیلی زیادی رو مطالعه کردم، ترجمه کردم و خلاصه اونها رو، چکیده اونها رو امروز میخوام تو این فایل در اختیار شما بذارم. همه ما میدونیم که کلسیم یکی از مواد معدنی ضروری برای بدن هستش، ولی شاید تنها دلیلی که ما فکر میکنیم کلسیم لازمه برای بدن به خاطر استحکام دندانها و استخوانها هستش و میگیم اگر کلسیم به بدن نرسه باعث پوکی استخوان میشه و باعث مشکلاتی تو دندان میشه، در حالی که فواید بسیار زیادی برای تمام بافت‌های بدن داره، از جمله برای عملکرد بهتر عضلات در هنگام انقباض و انبساط، انتقال پیام‌های عصبی در سیستم عصبی، حفظ ریتم منظم قلب و همینطور عملکرد مناسب در فرایند لخته شدن خون در هنگام خونریزی. کلسیم وجودش ضروری و لازمه. منابع کلسیم سه نوعه، یکی مواد لبنی هستش، یکی مواد غیر لبنی هستش و یکی مکمله ها یا همون مواد شیمیایی هستش که از این سه طریق ما میتونیم کلسیم رو به بدنمون برسونیم. اولین موردی که گفتم منابع لبنی بود. منابع لبنی علیرغم این که کلسیم خیلی زیادی داره ولی برای بدن مضرات زیادی رو هم داره که توی منابع علمی خیلی دارن تاکید میکنن به این که لبنیات نخورید. ما میخوایم صحبت بکنیم راجع به این که چرا لبنیات نخوریم. ببینید، با توجه به این که لبنیات قند لاکتوز داره و دستگاه گوارش انسان نمیتونه قند لاکتوز رو هضم بکنه، باعث میشه که از بدن دفع بشه و کلسیم هم به خاطر اینکه به قند لاکتوز میچسبه همراه با هم از بدن دفع میشن و این باعث کمبود کلسیم در بدن مخصوصا در استخوان‌ها میشه و باعث وقتی بدن ما کمبود کلسیم پیدا بکنه، بدن شروع میکنه از داخل استخوان‌ها کلسیم رو میتراشه و وارد خون میکنه برای اینکه به بدن کلسیم برسه و اینها باعث پوکی استخوان میشه. در واقع بدن حیوانات کلسیم تولید نمیکنه. اشتباهی بود که یه عمر نسل‌ها باش درگیر بودیم و فکر میکردیم که شیر گاو یا شیر گوسفند کلسیم داره، در حالی که بدن گاو کلسیم تولید نمیکنه. کلسیم توی گیاهان، توی علف هست و وقتی گاو و گوسفندان میرن این علف ها رو، این گیاهان رو میخورن، کلسیم موجود در گیاهان وارد بدن گاو و گوسفند میشه و وارد گوشتشون و شیرشون میشه و ما میگیم که شیر گاو کلسیم داره، شیر گوسفند کلسیم داره، بخورید که کمبود کلسیم نگیرید، در حالی که این کلسیم از گیاهانه. ما میتونیم مستقیما از خود گیاهان تغذیه بکنیم و اون کلسیم مورد نیاز بدنمون رو تامین بکنیم. در واقع ما میتونیم تمام مواد معدنی لازم رو از خاک به واسطه گیاهان دریافت بکنیم، ولی ما وقتی که میریم شیر حیوانات رو و همینطور حتی گوشت حیوانات رو میخوریم، یعنی داریم غیر مستقیم اون مواد معدنی رو به بدنمون میرسونیم، در حالی که ما میتونیم با خوردن گیاهان مستقیما اون مواد معدنی رو دریافت بکنیم و موندگاری اون مواد معدنی تو بدن ما خیلی بیشتره و هضمش هم بسیار راحت تره. پروفسور جاناتان بروستوف، مسئول بخش حساسیت ها و تحمل غذایی کالج کینگز لندن، میگه که بدن انسان برای این برنامه ریزی نشده که بعد از دوران کودکی شیر بنوشه. در واقع نوشیدن شیر برای کودکان تا 2 سالگی کفایت میکنه. بعد از 2 سالگی نیاز به نوشیدن شیر ندارن، اونم مخصوصا شیر یک حیوان دیگه. همینطور که تمام نوزادان حیوانات بعد از دوران رشد دیگه شیر نمی نوشن. میگه تنها در غرب اروپا است که افراد بالغ تحمل خوردن شیر رو دارن، اونم به خاطر جهش ژنتیکی که توی نسلشون ایجاد شده. در واقع نخوردن شیر، ننوشیدن شیر هیچ ماده معدنی و همینطور کلسیم رو از بدن ما کم نمیکنه
و ما میتونیم این کلسیم و مواد معدنی رو از مواد غیر لبنی بگیریم که درصد کلسیمشون خیلی بیشتر از کلسیم موجود در شیر گاو و گوسفند هستش. مواد لبنی به لحاظ پروتئین های ناآشنایی که برای بدن انسان دارن وقتی وارد بدن ما میشن به عنوان دشمن تلقی میشن و سیستم دفاعی بدن ما حالت دفاعی میگیره و برای دفاع کردن از بدنمون ایجاد التهاب میکنه، التهاب در مفاصل و التهاب در جای جای بدن و همینطور باعث ایجاد التهاب پروستات میشه. اگر این التهاب پروستات از بیرون باشه باعث کوچیک شدن حجم مثانه میشه و اگر التهاب از داخل باشه باعث تنگی مجرای ادرار میشه و این باعث تکرر ادرار و سختی ادرار در آقایون میشه، مخصوصا آقایونی که شبها به دفعات دستشویی میرن و مشکل ادرار دارن. اینها حتما باید مواد لبنی رو از رژیم غذاییشون حذف بکنن و در واقع به خاطر اینکه شیر از بدن یک دام ماده گرفته میشه و استروژن بسیار بالایی داره، وقتی وارد بدن ما انسان ها میشه باعث ایجاد اختلالات خیلی زیادی میشه، مخصوصا اختلالات هورمونی و این اختلالات هورمونی باعث ایجاد جوش، لک‌های پوستی، گرفتگی عضلات و مخصوصا در خانم‌ها باعث نامرتب شدن دوران قاعدگیشون میشه. با اجتناب از خوردن شیر میتونیم جلوی این مشکلات رو بگیریم. یه پژوهشی رو به مدت 20 سال روی حدود 100,000 زن و مرد انجام دادن که بیشترین میزان شیر رو در روز مصرف میکردن و بعد از تحقیق و انجام آزمایش روی اینها به این نتیجه رسیدن که شیر نمیتونه جلوی پوکی استخوان رو بگیره. اون چیزی که یک عمر نسل به نسل به ما اشتباه گفتن که شیر بخور تا پوکی استخوان نگیری، شیر بخور تا رشد کنی، استخوانات قوی بشه، در حالی که شیر نه تنها نمیتونه باعث قوی تر شدن استخوانها و باعث جلوگیری از پوکی استخوان بشه، بلکه خوردن شیر و لبنیات پوکی استخوان هم ایجاد میکنه. پس با این توضیحات فهمیدیم که خوردن شیر نه تنها هیچ فایده‌ای برای بدن نداره بلکه ضررهای زیادی هم داره. پس بهتره که ما کلسیم رو مستقیما از خود گیاهان بگیریم تا هم جذب کلسیم بیشتری داشته باشه برای بدن ما و هم سلامتی بیشتری رو به بدن ما بده. حالا بریم سراغ منابع غنی کلسیم غیر لبنی. سبزیجات، حبوبات و غلات، دانه ها، میوه ها و ماهی ها از جمله مواد غیر لبنی هستند که کلسیم بسیار زیادی دارن، حتی بیشتر از شیر. سبزیجات مثل اسفناج، بروکلی، کلم بروکسل، کلم پیچ، کلم بوکچو یا اسم دیگرش کلم چینی، برگ های شلغم، کرفس، جعفری، مارچوبه و سبزی دیگه‌ای به اسم کیل. حالا میریم سراغ میوه ها. ما میدونیم که بالاترین سبک تغذیه، یعنی بهترین سبک تغذیه سبک گیاهخواریه و بهتر از گیاهخواری میوه خواریه که خیلی افراد کمی هستن که میتونن این کارو بکنن. چون خوردن میوه ها میتونه تمام مواد معدنی و ویتامین ها رو برای بدن انسان تامین بکنه. ولی یک سری از میوه ها هستن که مواد معدنی خیلی بیشتری دارن، مخصوصا کلسیمی که ما امروز راجع بهش صحبت میکنیم. میوه هایی مثل پرتقال، کیوی، توت ها و بری ها، آووکادو، انجیر خشک و خرما، اینها میوه هایی هستند که بالاترین میزان کلسیم رو در خودشون دارن و البته اینو یادتون باشه که خوردن آب پرتقالایی که توی فروشگاه ها فروخته میشه مناسب نیست و نه تنها هیچ کلسیمی برای بدن شما نداره بلکه ضررهای زیادی هم داره. در واقع آب و شکر و اسانسه که مخلوط کردن و تو بطری ریختن. اگر آب پرتقال میخواهید بخورید فقط آب پرتقال طبیعی که توی خونه خودتون میگیرید بدون هیچ افزودنی. ولی البته خوردن خود پرتقال خیلی تأثیرش بیشتره تا خوردن آب پرتقال و چون فیبر بالایی داره میتونه به عملکرد بهتر دستگاه گوارش ما هم کمک بکنه. غلات و حبوبات چطور؟ غلات و حبوبات مثل برنج وحشی، گندم سیاه، لوبیاها، نخود، عدس، جو دو سرپرک و همینطور کینوا، اینها
غلات و حبوباتی هستن که کلسیم بالایی دارن و میتونید شما درصدی از کلسیم مورد نیاز بدنتون رو از این حبوبات و غلات تامین بکنید. گروه بعدی دانه ها هستن که سرگروه این دانه ها کنجد و بادام هستن که بالاترین میزان کلسیم رو در خودشون دارن. حتی شما میتونید با کنجد طحینی درست کنید، میتونید با بادام شیر بادام درست کنید. البته از شیر بادامای خونگی استفاده بکنید برای خوردن که سالمتره و شکر و روغنهای گیاهی نداره. بعد دانه چیا، تخم آفتابگردان، تخم کدو، تخم شربتی، گیاه آمارانت یا به فارسی گیاه تاشخروس میگن و کینوا که خب جزو غلات و حبوبات گفتم، ولی در واقع گیاه کینوا جزو دانه ها حساب میشه. اینها دانه هایی هستند که بالاترین مقدار کلسیم ها در خودشون دارن و همینطور سویا که میتونید شیر سویا هم باهاش درست بکنید که البته پیشنهاد میکنم که از شیر بادام و شیر سویایی که در فروشگاه ها فروخته میشه استفاده نکنید، اونها ضررشون خیلی بیشتر از فایدهشونه. گیاه آمارانت یا همون تاشخروس سرشار از مواد معدنی، ویتامین ها و غنی از آنتی اکسیدانه که به کاهش التهابات بدن کمک میکنه، باعث کاهش اشتها میشه و باعث کاهش وزن میشه. ولی حتما باید حواسمون باشه که به مقدار کم مصرف بشه، چون خوردن زیادش به دستگاه گوارش آسیب میزنه. گروه بعدی ماهی ها هستن، شامل ماهی ساردین، سالمون و قزلالا که بالاترین میزان کلسیم رو در بین ماهی های دیگه دارن. همینطور ویتامین دی و امگا 3 بالایی دارن. جلبک دریایی هم همینطوره، سرشار از کلسیم، منیزیم، آهن و مس، غنی از یود هستش که به عملکرد مناسب تیروئید کمک بسیار زیادی میکنه. جلبک دریایی رو چینی ها خیلی تو وعده های غذایشون ازش استفاده میکنن، آبپز میکنن یا بخارپز میکنن و یا در کنار غذاشون میخورن یا همراه با غذاشون توی نودل و غذاهاشون میریزن، میپزن و میخورن. یعنی یکی از غذاهای اصلیشون هستش که تو همه وعده ها خورده میشه. شما هم میتونید این جلبک های دریایی رو اگر دسترسی بهش دارید خورد بکنید، بپزید، حالا یا آبپز یا بخارپز بکنید و همراه با سالادتون میل بکنید. فقط یادمون باشه که همونطور که کمبود کلسیم ضررهای زیادی رو داره که اول فایل براتون توضیح دادم، مصرف بیش از حد کلسیم هم ضررهایی رو برای بدن به جا میذاره، از جمله سنگ کلیه، مشکل قلبی، استفراغ، تهوع، یبوست، بی‌اشتهایی، ضعف عضلانی و نارسایی قلبی، ریتم نامنظم قلب، مشکلات زیادی رو ایجاد میکنه. پس بهتره که کلسیم و حتی تمام مواد معدنی رو نه کم نه زیاد به اندازه مصرف بشه، در حد اعتدال مصرف بشه و همینطور سعی کنیم که به طور مستقیم از منابع گیاهی تامین بکنیم که بیشترین جذب کلسیم رو توی بدنمون داشته باشن. اگر در مورد توضیحات این فایل نقطه نظری دارید، پیشنهادی دارید و یا تجربه خاصی دارید، حتما تو کامنت ها بنویسید، من میخونم. جایی که نیاز به توضیح بیشتر داشته باشه حتما براتون توضیح میدم. امیدوارم روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.